سلام. بیایید با هم داستان هفتم از کتاب Steps to Understanding رو بخونیم. Fred works in a factory. فرد در یک کارخانه کار میکنه. Work به معنی کار کردن. چون داستان به صورت حال ساده بیان میشه، به فعلمون اس سوم شخص اضافه شده. وقتی فاعلتون سوم شخص مفرد باشه، در زمان حال ساده به فعلمون اس یا es اضافه میکنیم. سوم شخص مفرد هم یعنی she، he یا it، یعنی او. اینجا فرد سوم شخص مفرده. اگه بخوایم به جای فرد ضمیر بذاریم میگیم he. factory یعنی کارخانه. in a factory یعنی در یک کارخانه. Fred works in a factory. فرد در یک کارخانه کار میکنه. He does not have a wife. اون همسری نداره. در زمان حال ساده برای منفی کردن از do یا does استفاده میشه. وقتی فاعلتون سوم شخص مفرده از does استفاده میکنیم. have به معنی داشتن. wife یعنی همسر. He doesn't have a wife یعنی اون همسری نداره. And he gets quite a lot of money every week. و اون هر هفته نسبتاً پول زیادی به دست میاره. Get به معنی به دست آوردن. Quite یعنی نسبتاً. A lot of یعنی مقدار زیادی. Money یعنی پول. Every یعنی هر. Week یعنی هفته. Every week یعنی هر هفته. And he gets quite a lot of money every week. و هر هفته نسبتاً پول زیادی به دست میاره. He loves cars. اون عاشق ماشیناست. وقتی میخواید به طور کلی بگید چیزی رو دوست دارید، اگر اون چیز قابل شمارش باشه، حتما باید به صورت جمع به کار ببرید. مثلا اگر شما از گربه خوشتون میاد، باید بگید که I love cats. یعنی من از گربه ها خوشم میاد. کار یعنی ماشین، اتومبیل. He loves cars یعنی اون عاشق ماشینه. And he has a new one every year. و هر سال یه ماشین جدید داره. He likes driving very fast. اون عاشق رانندگی کردن با سرعت زیاده. Drive یعنی رانندگی کردن. دقت کنید که وقتی ing بهش اضافه میکنیم ای حذف میشه. Fast یعنی سریع. Very یعنی خیلی. Very fast یعنی با سرعت خیلی زیاد. Like به معنی دوست داشتن. He likes something یعنی اون چیزی رو دوست داره. پس بعدش اسم باید بیاد. به همین خاطر که به فعلمون ing اضافه کردیم. He likes driving very fast. اون دوست داره که خیلی سریع رانندگی کنه. And he always buys small, fast and red cars. و اون همیشه ماشین‌های کوچک سریع و قرمز می‌خره. Always یعنی همیشه. Buy یعنی خریدن. Small یعنی کوچک. Fast یعنی سریع. Red یعنی قرمز. He sometimes takes his mom out in them. اون بعضی وقتا مادرش رو با اونها بیرون میبره. Take یعنی بردن. His mother یعنی مادر اون، مادر فرد. فرد چون آقاست میگیم his mother. اگر خانم بود میگفتیم her mother یعنی مادر اون خانم. And then she always says و بعد اون همیشه میگه. Then یعنی بعد. Always یعنی همیشه. Say یعنی گفتن. But Fred, why do you drive these cars? اما فرد، چرا این ماشین ها رو میرونی؟ We're almost sitting on the road. ما تقریبا روی جاده نشستیم. Sit یعنی نشستن. دقت کنید که وقتی ing اضافه میکنید 2 بار تی رو می نویسیم. Road یعنی جاده. Almost یعنی تقریبا. Then Fred laughs and is happy. بعد فرد میخنده و خوشحاله. Laugh یعنی خندیدن. Happy یعنی خوشحال. He likes being very near the road. اون دوست داره خیلی نزدیک جاده باشه. فعل be به معنی بودن. چون بعد از like قرار گرفته به فعل be ing اضافه کرده. He likes being very near the road.
یعنی دوست داره خیلی نزدیک جاده باشه. Near یعنی نزدیک. Fred is very tall and very fat. Fred خیلی قد بلند و چاقه. Tall یعنی قد بلند. Fat یعنی چاق. Last week he came out of a shop and went to his car. هفته گذشته اون از یه مغازه بیرون اومد و داخل ماشینش شد. Last یعنی گذشته. Week یعنی هفته. Come یعنی آمدن. گذشته come میشه came. Out of یعنی بیرون از. Of F نوشته میشه ولی و خونده میشه. Out of یعنی بیرون از. Shop یعنی مغازه. Go یعنی رفتن و گذشته اون میشه went. There was a small boy near it. یه پسر کوچولو نزدیک اون بود. It refers to car. It به ماشین برمیگرده. یعنی یه پسر کوچک نزدیک ماشین بود. He was looking at the beautiful red car. اون داشت به ماشین قرمز زیبا نگاه میکرد. Look یعنی نگاه کردن. Look at یعنی نگاه کردن به. Beautiful یعنی زیبا. Then he looked up and saw Fred. بعد اون بالا رو نگاه کرد و فرد رو دید. Up یعنی بالا. Look up یعنی به سمت بالا نگاه کردن. See یعنی دیدن. گذشته اون میشه saw. How do you get into that small car? He asked him. اون پرسید چطوری داخل این ماشین کوچیک میری؟ Fred laughed and said, I don't get into it. I put it on. فرد خندید و گفت من داخلش نمیرم. من میپوشمش. Put on یعنی پوشیدن. I put it on یعنی من اونو میپوشم. خب حالا یه بار براتون میخونم. لطفاً گوش بدید و سعی کنید کلمات رو به یاد بیارید. Fred works in a factory. He doesn't have a wife and he gets quite a lot of money every week. He loves cars and he has a new one every year. He likes driving very fast and he always buys small fast red cars. He sometimes takes his mom out in them and then she always says, But Fred, why do you drive these cars? We're almost sitting on the road. Then Fred laughs and is happy. He likes being near the road. Fred is very tall and very fat. Last week, he came out of a shop and went to his car. There was a small boy near it. He was looking at the beautiful red car. Then he looked up and saw Fred. How do you get into that small car? He asked him. Fred laughed and said, I don't get into it. I put it on. ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردین. لطفاً نظراتتون رو کامنت کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومده لینک ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید.